پروردگار عالم انشاءالله فرج مولای ما حضرت ولی عصر علیه السلام را هر چی زودتر و سریعتر برساند که حضرت صاحب الزمان علیه السلام دنیا را پر از عدل و داد بفرمایند و آن کفار زنادقه ملحدین که ظلم بر آل الله نمودند از آنها انتقام بگیرند. ایام شهادت حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها را تسلیت عرض کنم. بدین مناسبت بینندگان محترم مباحثی پیرامون شهادت حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها خدمت شما به عرض میرسانم. دوستان عزیز بیننده، به صورت خیلی فشرده مطالب زیادی بنا دارم خدمت شما به عرض برسانم و ان شاء الله العزیز که مورد توجه حضرت صاحب الزمان علیه السلام قرار بگیره. شهادت حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها مشتمل هست بر حجج و ادله خیلی فراوان بر حقانیت مذهب اهل بیت علیهم السلام، همانطوری که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با 23 سال خون دل خوردن نهال درخت اسلام را کاشتند و مردم را به دین دعوت کردند و دین خدا را معرفی کردند. حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها با جهاد ایشان، با کلمات ایشان و با شهادت خودشان، بینندگان محترم، ایشان گواهی بر حق بودن مذهب ابن عم ایشان حضرت امیر المؤمنین علیه السلام و فرزندان یازدگانه ایشان از امام حسن مجتبی علیه السلام و نازدانه ایشان حضرت امام حسین سید الشهدا علیه السلام تا گل بستان ایشان و نور دیده های ایشان حضرت ولی عصر علیه السلام گواهی بر حقانیت ائمه 12 علیهم السلام را رقم زدن و ثبت نمودن و برای تمام اهل تواریخ حجت را تمام نمودن. من به صورت مختصر بینندگان عزیز، اما به صورت که حجت بر جمیع خصوم تمام شود مطالب را بیان می کنم. در کتب جماعت عمریه از 5 نفر صحابه این حدیث نقل به سنن ابن ماجه للحافظ ابی عبدالله محمد ابن یزید قزوینی طبع دارالفکر چاپ سال 1428. بینندگان محترم صفحه 54 روایت 145 از زید ابن ارقم این حدیث همچنین از ام سلمه روایت شده، از ابو سعید الخدری روایت شده، از خدمت شما به عرض برسانم که از امیر المؤمنین علیه السلام روایت گردیده و همچنین این حدیث شریف از وجود اصحاب دیگر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مانند عمرو بن الحمق و غیر آن و همچنین از ابی هریره دوسی این حدیث نقل شده که به سند متواتر از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قال لعلی و فاطمه والحسن والحسین، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به امیر المؤمنین علیه السلام، زهرای اطهر سلام الله علیها، امام حسن مجتبی علیه السلام و حضرت امام حسین علیه السلام فرمودن انا سلم لمن سالمتم و حرب لمن حاربتم، من در حال سلامتی هستم با هر کسی که با شما مسالم باشند و در حال من خودم جنگ هستم یعنی در حال جنگ هستم و وقتی که مصدر به جای مشتق به کار می رود این از برای مبالغه و تأکید هست، با هر کسی که با شما بجنگد. وقتی که این ثابت شد بینندگان عزیز که جنگیدن با اهل بیت علیهم السلام
جنگیدن با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست. لا شک ولا ریب، هیچ شکی نمیماند، هیچ جای تذبذبی نمیماند و جای هیچ گونه سؤالی نمیماند که هر کسی که با اهل بیت علیهم السلام بجنگند آنها بدترین کفار و بدترین زنادقه و بدترین خارجین از دین می باشند. خب وقتی که این ثابت شد بینندگان محترم، پاره از روایات در تعظیم حضرت صدیقه طاهره حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها خدمت شما دوستان عزیز بیننده و عرض می رسد. این کتاب معجم اوسط جناب طبرانی هست، المعجم الاوسط للحافظ سلیمان بن احمد الطبرانی، جزء ثالث، طبع دارالفکر، که در سال 14 است این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم، در این کتاب صفحه 132 این حدیث را ملاحظه بفرمایید. صفحه 132 روایت می کند، رقم حدیث 4089 از عائشه دختر ابی بکر میگوید که کلما هر کانت اذا دخل علیها رسول الله صلی الله علیه و آله رحبت به. حضرت زهرا سلام الله علیها هنگامی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر ایشان وارد میشد، به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خوش آمدید میگفتند و قامت من مجلسها، و از جایشان بلند میشدند، و قبلت یده، و دست مبارک پدر بزرگوارشان را صلی الله علیه و آله را میبوسیدند، و اجلسته فی مجلسها، و حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم را در جایگاه خودشان می نشاندند. و کانت، اینجا را خوب ببینید، هر انگامی که اذا دخلت علی رسول الله صلی الله علیه و آله رحب بها، هر انگامی که حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها وارد می شدند بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان خوش آمدید می گفتند و قام الیها، و به احترامیشان از جا بلند می شدند، و قبل یدها، و حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم دست مبارک حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها را می بوسیدند، و اجلسها فی مجلسه، و اوشان را در جایگاه خود می نشاندند. بینندگان محترم، آن دستی را که حضرت سردار انبیا، تاجدار انبیا، حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در مقام تعظیم و احترام و تکریم مکرر بوسیده، و حدیث صحیح است و عایشه روایت کرده، در کتب عمریه روایت کرده، کسی که به آن دستان مبارک چپ نگاه بکند او بدترین کافر هست. چه برسد به این جایی که خدا لعنت کند آن کفار زنادقه، آن شیاطین خنازیر را که ظلمی کردند که حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام هنگام غسل دادن بر بازوان آن صدیقه طاهره سلام الله علیها آثار چرا دید؟ دوستان عزیز بیننده، این کتاب المستدرک علی الصحیحین للحافظ محمد بن عبد الله النیسابوری المعروف بالحاکم، الجزء الثالث، طبع دارالفکر، که در سال 14 در دارالفکر بیروت این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم، در اینجا ملاحظه بفرمایید، صفحه 364 این کتاب، صفحه 364 حدیثش، بله حدیث 4791 روایت میکند از عائشه ام الفاسقین، و در دنباله حدیث میگوید هذا حدیث حدیث صحیح علی شرط الشیخین، این حدیث صحیح است به شرط بخاری و مسلم. 4791 کذا قال علی شرط الشیخین بل صحیح، و ذهبی هم در تلخیص قبول کرده که این حدیث صحیح است. از عائشه که عائشه گفت کانت اذا دخلت علیه رحب بها و قام الیها فاخذ بیدها فقبلها
و اجلسها فی مجلسه، هر هنگامی که حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد میشد، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به احترام ایشان بلند میشد و دست ایشان را میگرفت و میبوسید و در جایگاه خودشان می نشاندن و تصحیح حتی از ذهبی هم اینجا براتان نشان دادم. خب بینندگان محترم، حالا در تصحیح ید حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها روایات دیگر خیلی زیاد هست، روایاتی که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رسیده به سند صحیح در کتابهای خود جماعت عمریه که غضب حضرت زهرا سلام الله علیها غضب پروردگار عالم هست. این کتاب المعجم الکبیر للحافظ ابو القاسم سلیمان ابن احمد الطبرانی مجلد اول طبع دار احیاء التراث العربی که در سال 14 در دار احیاء التراث این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم، در این کتاب در صفحه 73 این کتاب ملاحظه بفرمایید، این صفحه 73 روایت 182 روایت میکند به سند مذکور از وجود نازنین و مقدس سید المسلمین شاه مردان امیر المؤمنین علیه السلام قال رسول الله صلی الله علیه و آله لفاطمه رضی الله عنها، حضرت رسالت مآب صلی الله علیه و آله و سلم به دختر گرامیشان حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها فرمودند: ان الله یغضب لغضبک و یرضی لرضاک، پروردگار عالم غضبناک میشود از برای غضب شما و پروردگار عالم راضی میشود به رضای شما. روایت 182 در روایت فرمود در 182 فی هامش الاصل هذا حدیث صحیح الاسناد و روی من طرق عن علی علیه السلام رواه الحارث عن علی علیه السلام و روی مرسله و هذا الحديث احسن شيء رأيته و اصح اسناد قرأته. خود طبرانی در حاشیه این کتاب به خط خودش نوشته که این حدیث صحیح الاسناد است و به چندین طریق از امیر المؤمنین علیه السلام روایت شده و همچنین مرسل روایت شده و این صحیح ترین سند در این باب هست. بینندگان عزیز، و روایات به اسانید دیگر که غضب حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها غضب حضرت پروردگار عالم می باشد. روایت دیگر که غضب ایشان غضب خود حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم هست. این کتاب صحیح البخاری لأبي عبد الله محمد بن اسماعیل البخاری طبع دار احیاء التراث العربی که در سال 1422 در دار احیاء التراث العربی چاپ شده. در این کتاب ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز بیننده، صفحه 660 باب مناقب قرابت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، باب مناقب خویشاوندان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و منقبت فاطمه علیها السلام، مناقب حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها. قال النبی صلی الله علیه و آله و سلم فاطمه سیدة نساء اهل الجنه، حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها بلند مرتبه ترین بانوی زنان اهل بهشت هست و سیده و سالار زنان اهل بهشت است. و در همین صفحه 3714 از مسور ابن مخرمه ان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قال فاطمه بضعه منی فمن اغضبها اغضبنی، حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها جزء وجود من هستند و هرچی ایشان را غضبناک بکنند مرا غضبناک کرده. و باز در بخاری در جای دیگر دوستان عزیز بیننده 6 صفحه بعد دیگر 7 صفحه دیگر صفحه 667 اینجا روایت کرده، روایت 3767 فاطمه بضعه منی فمن اغضبها اغضبنی، حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها گوشه جگر من هستند، وجود من هستند، روح من هستند، هر که ایشان را غضبناک بکند مرا غضبناک کرده. پس ثابت شد احترام حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها به حدی، به این حد که حضرت زهرا را دست مبارکشان را رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مکرر بوسیده. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لكم ذنوبکم والله غفور رحیم. اگر به خدا ایمان دارید از من اتباع بکنید،
اتباع رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم واجب و هر کسی که پشت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بکند و اتباع نکند، قرآن کریم فرمود فان تولوا فان الله لا يحب الکافرین. هر کسی که به شما پشت بکند خداوند متعال کافران را دوست ندارد. اتباع رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شرط ایمان به خدا. عدم اتباع رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شقاوت و ضلالت و کفر محض بالاجماع بین تمام مسلمین مورد قبول. برای تمام مسلمین مورد قبول. ثابت این شد. امر دوم که ثابت شد بینندگان عزیز، غضب حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها غضب خداوند متعال، رضای ایشان رضای خدا. امر سوم که ثابت شد به سند صحیح از صحیح ترین کتب عمریه، غضب حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها غضب حضرت رسالت مآب صلی الله علیه و آله و سلم هست و ایشان سیده نساء عالمین است. امر چهارم صحیح مسلم که تمام روایات این کتاب نزد جماعت عمریه بالاجماع مورد قبول هست. للحافظ مسلم بن حجاج القشیری النیسابوری طبع دارالفکر که در سال 1432 در دارالفکر چاپ شده. در این کتاب بینندگان محترم ما در صفحه 1218 باب فضائل فاطمه بنت النبی صلی الله علیه و آله ما، ابواب فضائل بانوی دو عالم سلام الله علیها. روایت 6202 عن المسور ابن مخرمه قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم انما فاطمه بضعه مني يؤذيني ما آذاها. حضرت رسالت مآب صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها وجود من هستند، روح من هستند، جگر من هستند، قلب من هستند، روح من هستند، زندگی من هستند. هر کسی که ایشان را اذیت بکند من حضرت رسالت مآب صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت کرده و کسی که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت بکند حکم او چیست؟ دوستان عزیز بیننده، پروردگار عالم در سوره مبارکه احزاب آیه 57 حکم کسانی که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت کند بیان فرموده. سوره احزاب آیه 57 ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة واعد لهم عذابا مهینا. ان الذين بتحقیق کسانی که آزار و اذیت میرسانند به خدا و پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم، خدا اونها را لعنت کرده در دنیا و در آخرت و از برای آنها آماده گردانیده عذاب مهین، عذابی خرد کننده، عذابی کوچک کننده، عذابی که سبب توهین و اهانت هست. خب بینندگان، آیه 57 این قرآن کریم ترجمه خود وهابی ها هست. افتخار دستور چاپ این قرآن کریم و ترجمه معانی آن توسط خائن حرمین شریفین ملک فهد ابن عبدالعزیز آل سعود پادشاه عربستان سعودی به انجام رسید. خب سوره احزاب ترجمه آن آیه 57 هر آینه آنان که خدا و پیغمبر او را میرنجانند خدا ایشان را در دنیا و آخرت لعنت کرد و برای ایشان عذاب خار کننده مهیا ساخت. خب بینندگان عزیز، پس هر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خود کتاب مسلم فرموده که هر کی حضرت زهرا سلام الله علیها را اذیت بکند مرا اذیت کرده و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این قرآن را آورده و او عالم به معانی قرآن است و معلم قرآن کریم است و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اون قرآنی را که آورده آن قرآن صریحش این است که هر کی پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت و آزار بدهد خدا او را در دنیا لعنت کرده، خدا او را در آخرت لعنت کرده و از برای او عذاب خار کننده کوچک کننده آماده فرموده. بینندگان محترم، وقتی که این ثابت شد یک نقل قولی هم از جماعت عمریه برای شما نشان بدم که جماعت عمریه در این باب کسی که با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام بغض بورزد نظر اونها چیست؟ این کتاب مجموعة الفتاوى لشیخ الجماعة السلفیة الوهابیة ابن تیمیة الحرانی، مجموعة الفتاوى شیخ عمریه وهابیه
ابن تیمیه، جزء رابع، جزء چهارم. در این کتاب بینندگان عزیز صفحه 298 298 قال فما تحبون اهل البیت. ابن تیمیه در اینجا گفتگوی خود را با یک کسی در دربار مغول بیان می کند. می گوید مغول ها در زمانی که آمدن وارد دمشق شدن، وارد شام شدن، در اونجا در دربار پادشاه مغول بین من و بین یکی از کسانی که با مغول ها نزدیک بود گفتگوی اتفاق افتاد. از من پرسید که آیا شما یزید را لعنت میکنید؟ ما گفتیم که نه، ما کسی را به عینی لعنت نمیکنیم. گفت که آیا یزید حضرت سید الشهدا علیه السلام را شهید نکرده؟ گفتم کسانی که سید الشهدا علیه السلام را شهید کرده اونها مورد عذاب خدا هستند و خدا اونها را لعنت بکند، اما ما یزید را به عینی لعنت نمیکنیم. بعد از من پرسید این شخص، گفت قال فما تحبون اهل البیت. این شخص به من گفت که آیا این پاراگراف دوم را خوب ببینید، آیا شما اهل بیت علیهم السلام را دوست ندارید؟ قلتو، من در ابن تیمیه میگوید من در جواب او گفتم محبتهم عندنا فرض واجب یوجر علیه. محبت اهل بیت علیهم السلام نزد ما فرض واجب هست، یک امر واجب است که بر او خداوند اجر میدهد. فإنه قد ثبت عندنا في صحيح مسلم عن زيد بن أرقم قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله بغدير يدعى خما بين مكة والمدينة فقال. میگوید در صحیح مسلم برای ما روایت شده به سند صحیح که زید بن ارقم گفت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در غدیر خم سخنرانی کردند و فرمودند یا ایها الناس انی تارک فیکم الثقلین کتاب الله. ای مردم، من در میان شما میگذارم ثقلین را، کتاب خدا را. فذكر کتاب الله و حث علیه ثم قال. کتاب خدا را ذکر کردند و تعریف کتاب خدا را کردند. بعد از آن فرمودند و عترت اهل بیتی، و عترت من سقل دوم چیست؟ عترت من اهل بیت من. اذکرکم الله فی اهل بیتی، اذکرکم الله فی اهل بیتی. شما را از برای خدا درباره اهل بیت من شما خدا را به یاد شما می آورم درباره اهل بیت من، از برای خدا اهل بیت من. 3 مرتبه این کلام را فرمود صلی الله علیه و آله و سلم. قلت لمقدم، با اون کسی که در دربار مغول بود گفتم و نحن نقول فی صلاتنا كل یوم، و ما در نماز خود هر روز میگوییم اللهم صل على محمد و على آل محمد كما صلیت على ابراهیم انك حمید مجید. پروردگار درود بفرست بر محمد و آل محمد همانطوری که درود فرستادی بر ابراهیم و تو هستی حمید مجید، و بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی آل ابراهیم انک حمید مجید. این ما هر روز در نماز خود میگوییم. تو چطور میگی ما اهل بیت را دوست نداریم؟ قال مقدم فمن یبغض اهل البیت. اون کسی که در دربار مغول بود از من پرسید نظر تو درباره کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بورزد چیست؟ نظر تو درباره کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بورزد چیست؟ ابن تیمیه جواب ابن تیمیه قلتو، ابن تیمیه میگوید گفتم من ابغضهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعین لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. ابن تیمیه میگوید من در جواب او گفتم هر کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بورزد من ابغضهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعین. هر کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بورزد پس بر او باد لعنت خدا، لعنت پیغمبر و لعنت تمام مردم. لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا، و پروردگار عالم از او هیچ عملش را قبول نمی کند و نخواهد کرد. خب بینندگان عزیز محترم، در اینجا عده‌ای از امور ثابت شد از احادیث صحیحه و اعتراف شیخ جماعت وهابیه ابن تیمیه حرانی. از احادیث صحیحه و آیات قرآنیه چی را ثابت کردیم؟ احترام حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها، سنت مستمره رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، به حیث که رسول خدا صلی الله علیه و سلم دست حضرت زهرا سلام الله علیها را میبوسید. امر دوم، هر کی با اهل بیت علیهم السلام بجنگد با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم جنگیده.
و جنگیدن با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کفر محض و هیچ مسلمانی شک نمی کند که کسی که با پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بجنگد او بدترین کافر هست، در این شک و ریبی نیست. امر سوم غضب حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها غضب خدا و رضای حضرت زهرا اطهر رضای پروردگار عالم است. امر چهارم غضب حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها غضب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است و حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها پاره وجود حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بضعه ایشان هستند، وجود ایشان هستند، قلب ایشان هستند، روح ایشان هستند، زندگی ایشان هستند، جگر ایشان هستند و حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها از وجود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بضعه ایشان هستند. امر ششم دوستان عزیز بیننده این که اذیت حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها حضرت اذیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است و هر کسی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت بکند بر او خدا در دنیا و آخرت لعنت کرده و از برای او عذاب خار کننده آماده کرده. امر هفتم اعتراف ابن تیمیه که هر کسی که با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام دشمنی بورزد من ابغضهم فعلیه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین، پس بر او با لعنت خدا، لعنت ملائکه و لعنت تمام مردم و خدا از او هیچ چیز را قبول نمی کند. این امور را ما ثابت کردیم بینندگان محترم. حالا که این امور ثابت شد، شهادت حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها همانطوری که اسم حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها زهرا از القاب مبارک ایشان زهرا، زهرا یعنی فروزنده، زهرا یعنی درخشنده، زهرا یعنی مهر تابان، زهرا یعنی نور درفشان، زهرای اطهر سلام الله علیها یعنی آن ذات مقدس و مبارکی که از او نور هدایت، نور قدوسیت، نور ایمان بر عالم می تابد و بر عالم می افروزد. زهرای اطهر سلام الله علیها با این بیانی که عرض کردیم بینندگان محترم، شهادت ایشان، مظلومیت ایشان، خطبه های ایشان، گریه های ایشان همگی و همگی یک حجت نیست، یک دلیل نیست، صدها هزاران دلیل هست بر آنچه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آن دین پاکی را که آوردن و عده دزد و عده ملحد و عده کافر و عده زندیق آن را گروگان گرفتند و آن را وسیله دنیای خود ساختند و آن را تحریف کردند و آن را عوض کردند و آن را مبدل به یک امر مکروه و مبغوض و یک امری که هیچ انسانی نمیتواند قبول بکند و آن امر امروز مذهب تروریست ها گشته، مذهب دزدان گشته، مذهب کسانی که انسانهای بیگناه را سر میبرد گشته. آن دین پاک رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آنچه را آورد، حیات زهرای اطهر سلام الله علیها، مظلومیت ایشان، بیانات ایشان، شهادت ایشان، دفع مظلومانه ایشان و ناله های شبانه شوهر ایشان و اولاد ایشان بر ایشان یک دلیل و صد دلیل نیست، هزاران هزار دلیل است بر احیای آنچه که پدر ایشان آورده، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آورده و نصرت عن اولین مظلوم عالم امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام هست و نصرت 11 فرزندشان ائمه اطهار علیهم الصلاة و السلام هست. چطور بینندگان محترم؟ من بینندگان محترم بعضی از احادیث و روایات دیگر در فضیلت ایشان از کتب جماعت عمریه برای شما نقل بکنم تا کفر اون جماعتی که اون ذات مقدسی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم آن دست را میبوسید، آن ذات مقدسی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم دست او را میبوسید که اون کسانی که بر آن دست مبارک تازیانه بلند کردن، اون کسی که آنان را مسلمان بداند او خودش بدترین کافره. وقتی که سنت صحیحه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اینه که بوسیدن دست زهرای اطهر سنت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، کسی که بر آن بازو تازیانه بلند بکند، کسی که شک به کفر او بکند، او خودش بدترین کافر، منکر قرآن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، منکر نبوت حضرت سید الانبیا صلی الله علیه و آله و سلم است. دوستان عزیز بیننده، دلیل ادله خیلی زیادی دیگر بر کفر اون جماعت نگاه بکنید. این کتاب سنن الترمذی الجامع المختصر من السنن لأبي عيسى محمد بن عيسى بن ثوره طبع دارالفکر که در سال 1422 در دارالفکر بیروت لبنان این کتاب چاپ شده. ملاحظه بکنید. صفحه 1096
كتاب المناقب عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، باب مناقب أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. رواية 3898 از عائشة أم الفاسقين: ما رأيت أحدا أشبه سمتا ودلا وهديا برسول الله صلى الله عليه وآله في قيامها وقعودها من فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عائشة میگوید، عائشة زن رسول خدا صلی الله علیه و سلم، رسول خدا صلی الله علیه و سلم را دیده، صحابه را هم دیده، مردم معاصر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم را هم دیده، اقارب نبی صلی الله علیه و سلم را هم دیده و همگی را دیده و دشمنی عایشه با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام مخفی نیست. میگوید من ندیدم هیچ کسی را که شبیه تر باشد به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، سمتا و دلا و هدیا. سمتا و دلا و هدیا. سمت دوستان عزیز بیننده به معنای راه و جاده هست، اما در بعضی جاها به معنای طریق راه رفتن و طریق نشستن و برخاستن بیان می شود. دلا بینندگان عزیز به سیما و قد و قامت و هیکل و منظر، اون چیزی که از انسان برای مردم نمایان می شود، به معنای آن هست. همونطوری که ما کلمات علما رو براتون شدیم. و هدیا، طریق حرف زدن، طریق صحبت کردن و غیران. عایشه میگوید من هیچ کسی را ندیدم که به رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم شبیه تر باشد در راه رفتن، در شکل سیما و قد و قامت، در سخن گفتن، در نطق کردن، در حیبت و در وقار و در احترام. هیچ کسی را ندیدم شبیه تر به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. از فاطمه دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هیچ کسی را ندیدم که شبیه تر باشد. دوستان عزیز بیننده های، این حدیث صحیح است یا صحیح نیست؟ این حدیث از نسائی هم روایت کرده در سنن کبری، حاکم هم در مستدرک روایت کرده و تصحیح کرده، هم حاکم و هم ذهبی، هم به شرط بخاری و هم شرط مسلم. نگاه بکنید دوستان عزیز، این کتاب مستدرک علی الصحیحین للحافظ محمد بن عبدالله المعروف بالحاکم، جزء خامس طبع دارالفکر که در سال 1430 چاپ شده. بینندگان محترم خوب ملاحظه بکنید. کتاب الادب، روایت 78 عن عائشه بنت طلحه عن عائشه ام الفاسقین. در آخرش میگوید هذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین. حدیث 78 وافقه الذهبی فی التلخیص علی شرط البخاری و مسلم. ذهبی در تلخیص المستدرک هم موافقت کرده، گفته که قول حاکم درسته، این حدیث صحیح است به شرط بخاری و شرط مسلم. روایت میکند عائشه میگوید ما رأیت احدا اشبه سمتا و دلا و هدیا برسول الله صلی الله علیه و آله و سلم من فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فی قیامها و قعودها. هیچ کس نبود شبیه تر به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در سمت، در دل و در هدی، از حضرت زهرا سلام الله علیها به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. معانی این کلمات چیست دوستان عزیز بیننده؟ حالا که صحت حدیث به شرط بخاری و مسلم ثابت شد. بینندگان محترم، این کتاب تحفة الاحوذی فی شرح جامع الترمذی نوشته مبارک فوری هست، جزء اول طبع بیت الافکار الدولیه که در بیت الافکار الدولیه بیروت این کتاب چاپ شده. در این کتاب دوستان عزیز صفحه 2639 2639 سمتا بفتح فسكون ودلا بفتح الدال وتشديد اللام وهديا بفتح فسكون. قال في فتح الودود هذه الأفعال متقاربة المعنى فمعناها الهيئة والطريقة وحسن الحال ونحو ذلك. در فتح الودود گفته که این الفاظ متقاربة المعنى هست، معناش هيئت و طریقه و حسن حال هست. وفسر الراغب الدل بحسن الشمائل. راغب اصبهانی گفته دل نه، دل معنایش نیست، دل معنایش حسن شمائله، قد و قامت، صورت و سیما معنایش آن است.
راغب اصفهانی گفته. بله. و اصله من دل امرأة دل امرأة وهو شكلها وما يستحسن منها. و اصلش راغب گفته دل به معنای شکل خانم، دل مرأة شکل خانم و حسن صورت خانم ها می باشد معنایش. پس و ثابت چه شد دوستان عزیز؟ در حدیث صحیح عایشه اعتراف کرده که حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها شکل مبارک بیبی دو عالم سلام الله علیها شبیه شکل رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که هیچ کسی از ایشان شبیه تر به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نبود. بینندگان محترم شما به من بگویید اون دست مبارکی را که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم میبوسید، اون شکل و صورتی که شبیه شکل صورت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود، اون هیئت راه رفتن قد و قامتی که شبیه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود. بینندگان محترم آیا اون کسی که آتش هیزم بیارد بر در اون بیبی، آتش هیزم بیارد و اون بیبی بگوید که اینجا آمدید خانه مرا آتش بزنید، بگوید بله آمدیم خانه شما را آتش بزنید، کسی که شک کند در کفر اون ملعون آیا او کافر نیست؟ خیلی واضح و روشنه، حجت از خود کتاب های مخالفینه. خب بینندگان عزیز من، این را در این کتاب مشاهده کردیم. در کتاب شرح السنه بغوی ایشان هم شرح داده. این کتاب شرح السنه محدث جماعت عمریه حسین بن مسعود بغوی مجلد 14 طبع مکتب الاسلامی در بیروت، در این کتاب بینندگان عزیز در صفحه 148 والدل والسمت والهدي قريب بعضها من بعض وهو السكينة والوقار وحسن الهيئة والمنظر يريد شمائله في الحركة والمشي والتصرف في الدين لا في الزينة والجمال. اینجا هم گفته که بله دل و سمت و هدیه معانیشان قریب هست، سکینه و منظور سکینه و مقارت و حسن هیئت و المنظر، زیبایی و حسن هیئت و حسن اون چیزی که پیداست از شکل و شمائل و از آن چیزی که پیدا می شود از طرف. خب بینندگان از وقتی که این ثابت شد که حضرت زهرای اطهر خود این جماعت عمریه گفتن که شبیه، بلکه عایشه گفتن در حدیث صحیح شبیه ترین مردم به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. حدیث دیگر دوستان عزیز بیننده که خود عایشه اعتراف کرده که محبوب ترین تمام زنان نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها بود و محبوب ترین تمام مردان امیر المؤمنین علیه السلام شاه مردان سلام الله علیه بود. این بینندگان محترم عذر میخوام در کتاب سنن ترمذی، این کتاب سنن الترمذی لأبي عيسى محمد بن عيسى بن ثوره طبع دار الفکر که در سال 1429 در دار الفکر بیروت این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم اینجا به 2 سند از 2 صحابی ترمذی روایت کرده. صفحه 1095 حديث 3894 حدثنا ابراهيم بن سعيد الجوهري از طریق ایشان روایت میکند از ابن بریده از بریده كان احب النساء الى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمه ومن الرجال علي عليه السلام. محبوب ترین تمام زنان نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها بود و از مردان محبوب ترین همگی امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام بود. قال ابو عیسی هذا حدیث حسن غریب. ابو عیسی گفته این حدیث حسنه، حدیث حسن صحیح الاحتجاج، بلکه حدیث صحیح، بلکه حدیث صحیح. دوستان عزیز بیننده ابراهیم جوهری چی گفته؟ یعنی من اهل بیته. ابراهیم جوهری که راوی این حدیث است و ترمذی از او روایت کرده گفته منظور رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم محبوب ترین از اهل بیت، نه مطلق. تو از کجا میگی ابن جوهری ابراهیم جوهری؟ تو اگر ملعون نیستی، کافر نیستی،
رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اگر میخواد قید بزنه خودش قید میزد، خودش میگفت که منظورم از اهل بیت منه. تو پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را که ندیدی، تو که راوی دست 4 دست 5 هستی، تو که چندین طبقه بعد از تو روایت کرده، تو به خاطر تعصبت، به خاطر اینکه افضلیت حضرت زهرا سلام الله علیها بالاطلاق و افضلیت امیر المؤمنین علیه الصلاه و السلام بالاطلاق ثابت نشود، تو اینو گفتی. و الا محبوب بودن امیر المؤمنین علیه الصلاه و السلام بالاطلاق در احادیث خیلی زیاد ثابته. اللهم ایتینی باحب خلقك الیک یاکل معی هذا الطير، حدیث متواتر فوق حد التواتر. فجاء امیر المؤمنین علیه السلام فاکل معه. و باز روایت کرده دوستان عزیز بیننده از طریق دیگر، بله، روایت 3900 از جمیع ابن عمیر: دخلت مع عمتي على عائشه فسئلت، با عمه خودم رفتم پیش عایشه، از عایشه پرسیدند ای الناس کان احب الى رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، چه کسی محبوب ترین تمام مردم بود نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم؟ قالت فاطمه سلام الله علیها، عایشه گفت که حضرت زهرا سلام الله علیها. فقیل من الرجال، پرسیدن که از مردان چه کسی از همه محبوب تر بود؟ عایشه گفت زوجها، عایشه گفت شوهر حضرت زهرا سلام الله علیها. این کان ما علمت صواما قواما، دا همیشه امیر المؤمنین علیه السلام روزه میگرفت و نماز میخواند. هذا حدیث حسن غریب، این حدیث حسنه، حدیث حسن و حدیث غریب. غریب دلالت بر تمرید و بر علت و بر ضعف ندارد، یعنی منفرد هست راوی در بعضی از طبقات، اما حدیث حسن و صحیح الاحتجاج. بینندگان عزیز بیننده، این حدیث نه تنها حسن هست بلکه حدیث صحیح هست و من برای شما ثابت میکنم. این کتاب مستدرک الصحیحین للحاکم النیسابوری، کتاب المستدرک على الصحیحین للحافظ ابي عبد الله محمد بن عبد الله النيسابوري، طبع دار الفکر جزء ثالث، که در سال 14 در دار الفکر بیروت لبنان این کتاب چاپ شده. بینندگان عزیز من، در این کتاب صفحه 365 صفحه 365 روایت 4794 هذا حدیث صحیح الاسناد 4794 4794 وافقه الذهبي في التلخيص قال صحيح. بس هم ذهبی هم حاکم نیسابوری گفتن حدیث صحیح است. از عبدالله ابن بریده، از پدرش بریده روایت کرده: كان احب النساء الى رسول الله صلى الله عليه و آله فاطمه و من الرجال علی علیه السلام. محبوب ترین تمام زنان نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم حضرت زهرا سلام الله علیها، و محبوب ترین تمام مردان امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام. خب بینندگان عزیز، وقتی که این ثابت شد محبوب ترین تمام زنها حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها است، منظور اینه. منظور چیست دوستان عزیز؟ این محبوبیت نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم، بلکه احبیت نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم کمال دلالت را بر افضلیت نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم میکند. چون رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم محبت او از برای خدا هست و بغض او از برای خدا هست، و رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم کسی را از برای دنیا و از برای علایق بشری دوست ندارد، بلکه او محبت او از برای رسول، از برای خدا و از برای ارزش های الهی هست. این کتاب بخاری، بینندگان عزیز بیننده، در کتاب بخاری صحیح البخاری لمحمد بن اسماعیل البخاری طبع دار احیاء التراث العربی که در سال 1422 این کتاب چاپ شده، خود جماعت عمریه روایت کردن. باب الحب فی الله در کتاب الادب روایت 6041 از انس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يجد احد حلاوة الايمان حتى يحب المرأة لا يحبه إلا لله وحتى أن يقذف في النار أحب إليه من أن يرجع إلى الكفر بعد إذ أنقذه الله. فرمودند که هیچ کسی نمییابد، درک نمی کند شیرینی ایمان را تا اینکه یحب المرأة لا يحبه الا لله، هر کسی را که دوست دارد از برای خدا او را دوست بدارد، محبت او از برای پروردگار عالم باشد. و در کتاب صحیح مسلم روایت کرده جماعت عمریه منحرفه از حق
صحیح مسلم الحجاج القشیری نیسابوری طبع دارالفکر در سال 1432 در دارالفکر این کتاب چاپ شده. بینندگان عزیز خودتان ببینید در صفحه 49 کتاب الایمان، کتاب الایمان روایت 70 بله بیان خصال من اتصف بهن وجد حلاوة الایمان. از انس روایت کرده ثلاث من کن فیه وجد بهن حلاوة الایمان. هر کسی سه خصلت داشته باشد او شیرینی ایمان را میچشد. من كان الله ورسوله صلى الله عليه وآله احب الیه ممن سواه و ان يحب المرء لا يحبه الا لله. خصلت دوم از اون سه خصلت اینه که کسی را دوست ندارد مگر از برای خداوند متعال. معنای این کلام چیه؟ که محبت از برای خدا باشد. دوستان عزیز این کتاب عمدة القاری فی شرح صحیح البخاری لعلامة العمرية ابي محمد محمود بن احمد العینی طبع دارالفکر که در سال 1426 در دارالفکر بیروت این کتاب چاپ شده. در این کتاب بینندگان عزیز صفحه 228 كتاب الإيمان باب حلاوة الإيمان أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. هذا حث على التحاب في الله. میگوید این قول که کسی را اگر دوست داشت او را دوست ندارد مگر از برای خدا. این امر و این تأکید این است که انسان از برای خدا دوستی بکند. لأجل أن الله جعل المؤمنین اخوة. بخاطر این که خداوند مؤمنین را برادر قرار داده. بله فأصبحتم بنعمته إخوانا ومن محبته ومحبة رسوله صلى الله عليه وآله محبة أهل ملته. بله از محبت از محبت خدا و محبت رسول خدا صلى الله عليه وآله وسلم محبت مسلمان ها هست. فلا تحصل حلاوة الإيمان إلا أن تكون خالصة لله غير مشوبة بالأغراض الدنيوية والحظوظ البشرية. بله پس حلاوت ایمان پیدا نمیشد. معنایش چیه؟ میگوید حلاوت ایمان پیدا نمیشد. معنایش اینه که حب محبت فقط خالص از برای خدا باشد و غیر مخلوط باشد، غیر مشوب باشد، غیر مخلوط باشد به اغراض دنیویه و حظوظ بشریه و نسبت های بشری. بینندگان محترم قسطلانی در مواهب اللدنیه خود تصریح دارد که احبیت نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دلالت بر افضل بهترین بودن دارد. این کتاب المواهب اللدنیه لعلامة العمری احمد بن محمد القسطلانی جزء ثالث طبع المکتب الاسلامی هست. بینندگان محترم در صفحه 392 این کتاب الافضلیه والمحبه اینجا استدلال طولانی دارد که افضلیه دلالت بر احبیت دلالت بر محبوب احبیت کسی که از همه بیشتر مورد محبت باشد دلالت بر افضلیت دارد. استدلال طولانی دارد که اونجا میتونید شما ملاحظه بکنید و من چون نمیخوام از مقصود اصلیم باز بمانم دیگر حالا اونا اینجا با آن نمیپردازم. بینندگان محترم من حالا که این امور ثابت شد امر مهمی که میخوایم با آن بپردازیم که وقتی که حضرت زهرا سلام الله علیها این شأن ایشان هست افضل تمام نساء این امت سیدت نساء اهل الجنه شبیه ترین مردم به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در حسن شمائل و در رفتار و در گفتار و در منطق و در کردار و در راه رفتن همونطوری که بخاری هم روایت کرده مسلم هم روایت کرده از خود عایشه و احادیث صحیحه را برای شما نشان دادم و اذیت کردن ایشان اذیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بغض ایشان سبب لعنت خدا و لعنت تمام مردم و تمام ملائکه هست. وقتی که اینها ثابت شد دوستان عزیز بیننده کفر جماعتی که آتش آوردن بر در خانه حضرت زهرا سلام الله علیها برای شما ثابت می شود. مهم این است که ما ثابت بکنیم که اینها اظهار دشمنی کردن با اهل بیت علیهم الصلاة و السلام، اولا تهدید به احراق کردن، اولا بعد از اون آتش آوردن و بعد از آن حیزم آوردن و بعد از آن هجوم کردن بر خانه. این مطالب از کتب خود عمریه براتان ثابت بکنم.
از کتب خود جماعت عمریه به اسانید صحیحه براتون ثابت بکنم. دوستان عزیز بیننده، این کتاب مصنف لابن ابی شیبه المصنف في الاحاديث والاثار للحافظ ابن ابي شيبه، بله، العبسي الكوفي، جزء 8 طبع دار الفکر که در سال 1429 در دار الفکر بیروت چاپ شده. در این کتاب دوستان عزیز، کتاب المغازی، باب ما جاء في خلافة ابی بکر و سیرته فرد، صفحه 572، حدیث رقم 4. این حدیث صحیح است به شرط البخاری و مسلم. وقت ندارم صحت حدیث را ثابت بکنم، هر کسی جرأت دارد از علمای عمریه مرد از زنگ بزنه بگه این حدیث ضعیفه، بگوید این حدیث ضعیفه، من تا صحتش رو ثابت بکنم. لا مردهای لا مذهبا. گوش کنید که روایت میکند حدثنا محمد بن بشر حدثنا عبید الله بن عمر حدثنا زید بن اسلم عن ابیه. اسلم که غلام عمر بود و عمر او را آزاد کرده بود و یار عمر بود و خیلی از عمر حدیث زیاد نقل کرده به همین سند. زید بن اسلم از عمر بن خطاب در بخاری در مسلم به اسانید خیلی زیاد از او روایت نقل کرده و حدیث به تمام طبقات آن صحیح است به شرط بخاری و شرط مسلم. انه زید بن اسلم گفت که پدرم اسلم به من خبر داد انه حین بویع لابی بکر بعد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، هنگامی که بیعت صورت پذیرفت با ابو بکر بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، كان علي والزبير يدخلان على فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيشاورونها. امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام و زبیر ابن العوام نزد حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها میرفتن و با ایشان مشوره میکردن و یرتجعون فی امرهم، مشوره میکردن که چه کار بکنند تا چه کاری بکنند. و اینجا من از حدیث دیگر ثابت می شود، از خود همین حدیث ثابته که تنها این دو نفر نبودن، نفرهای خیلی زیادی بودن، اشخاص زیادی بودن می آمدن صحبت می کردن. فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب خرج حتى دخل على فاطمة علیها السلام. این خبر به عمر رسید، آمد پیش حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها. خود این حدیث بهترین دلیل که خلافت ابو بکر باطل، خلافت ابو بکر خلاف الشرع، خلافت ابی بکر خلاف القرآن الكریم، خلافت ابی بکر بدترین کفر و بدترین انحراف و اولین انحراف و اساسی ترین انحراف در امت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. نمیگم اولین انحراف، اما میگم اساسی ترین انحراف. اولین انحراف چی بود؟ اون زمانی که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گفتن ان الرجل لا يحجر و امثاله. عمر گفت یا بنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم والله ما من احد احب الینا من ابیکی، با خدا قسم ما هیچ کسی را دوست نداریم بیشتر از پدر شما، بیشتر دوست نداریم. و ما من احد احب الینا بعد ابیکی منکی، و هیچ کس بعد از پدر شما پی نزد ما محبوب تر از شما نیست. و ایم الله، و قسم میخورم به خدا، ما ذلك بمانعی، این که شما دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هستید، محترم هستید، این من اصلا پروا این کار را ندارم. ما ذاک بمانی، اصلا من فکرشم نمی کنم، برای من اصلا اهمیتی ندارد. این اجتمع هؤلاء النفر و عندك، اگر این عند اشخاص نزد شما بار دیگر جمع بشوند، این امرتهم ان يحرق عليهم البيت، من امر میکنم که خانه شما را بر روی اونها آتش بزنند، امر میکنم هیزم بیارند، آتش بیارن، خانه را بر اونها آتش بزنن. قسم میخورم. عمر میگوید قال فلما خرج عمر، اسلم گفت عمر وقتی که رفت جاؤوها، اون جماعت آمدن، فقالت تعلمون ان عمر قد جاءني وقد حلف بالله لئن عدتم ليحرقن عليكم البيت. شما که نبودید عمر اینجا آمده بود، عمر آمده بود و اینجا قسم خورد که من این خانه را اگر شما اینجا بیایی خانه را بر شما آتش میزنم. و ایم الله لا یمضین لما حلف علیه، و به خدا قسم عمر خانه را آتش میزند. فانصرفوا راشدین فرعوا رأیکم ولا ترجعوا الی، پس از اینجا بروید و به جای دیگر مشوره کنید.
فانصرفوا عنها فلم يرجعوا الیها حتی بایعوا لابی بکر، پس از اونجا رفتن و برنگشتن تا زمانی که با ابوبکر بیعت کردن. بینندگان محترم، این روایت عده‌ای از امور را ثابت می سازد. امر اول، جماعت عمریه نمیتوانند ادعا بکنند که بیعت ابی بکر و خلافت ابی بکر از روی رضای پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم بوده، چون زبیر نزد جماعت عمریه از عشره مبشر است، امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام نزد اونها از عشره مبشر و خلیفه راشد و مطهر به آیت التطهیر، چه دلشان بخواد چه نخواد آیت التطهیر داشتن امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام و خمسه طیبه سلام الله علیهم نازل شده. و روایات صحیحه، اللهم عدل الحق حیث ما دار، پروردگارا حق و حقیقت را تابع وجود امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام قرار بده. علی مع القرآن و القرآن مع علی علیه الصلاة و السلام، امیر المؤمنین ازم با قرآن از قرآن با امیر المؤمنین علیه السلام هست، هیچ وقت از هم دیگر جدایی ندارن. و بیت کدام بیت است؟ همون بیتی که اذن الله ان ترفع و یرفع، اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه، بیت همون بیتی هست فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه، همون بیتی است که در اون بیت نور خدا هست. الله نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فی بیوت اذن الله، لا نور السماوات والارض مثل نور خدا، مثل نور خدا، مثل نور خدا بمانند چراغ است. این چراغ کجاست؟ فی بیوت اذن الله. خداوند متعال در سوره نور فرمود در اون بیوتی که خدا خواسته این بیوت رفیع باشه، خدا خواسته که این بیوت در این بیوت ذکر خدا باشد، نور خدا که شبیه چراغ هست در این خانه ها هست. و روایات متواتره در خود کتب عمریه که خود اینها روایت کردن که در در منصور و غیر آن و حسکانی غیر آن روایت کردن که ابوبکر از رسول خدا صلی الله علیه و سلم پرسید آیا بیت حضرت زهرا سلام الله علیها از این بیوت است؟ فرمودن رسول خدا صلی الله علیه و سلم از بهترین این بیوت است. همچنین بیتی که در شأن آیه تطهیر نازل شده انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت، که خدا وعده داده که از این خانه من خدا اراده کردم که عیبها و پلیدیها را دور بکنم. همچین بیتی و او را من پاک و پاکیزه بگردانم. خب در وقتی که امیر المؤمنین علیه السلام همچین بیتی مرکز مخالفت با خلافت ابوبکر هست، به حیثی که عمر احساس خطر میکند و میاید مجبور است تهدید به احراق بکند. خب معلومه که خلافت ابوبکر باطل دیگر. وقتی که مخالف ابوبکر بیت مطهر هست که در شأن اونها آیت تطهیر نازل شده، در شأن اونها آیت کوثر نازل شده، در شأن اونها آیت سوره العطا نازل شده، در شأن آنها آیت بیوت اذن الله نازل شده، پس این خلافت ابوبکر خلاف قرآن هست. وقتی که امیر المؤمنین علیه السلام مع القرآن والقرآن مع امیر المؤمنین علیه السلام لن یفترقا حتی یردا علی الحوض، وقتی که این چنین است و امیر المؤمنین علیه السلام مخالف خلافت ابوبکر است، به حیث که عمر احساس خطر میکند و میگه بار دیگر جمع میشوند ما اونجا آتش میزنیم. خود این باد خلافت ابوبکر را ابطال میکند که خلافت ابوبکر خلاف قرآن کریم است. در حدیث صحیح و متواتر انی تارک فیکم من ان تمسکتم بهما لن تذلوا بعدی ابدا کتاب الله و عترة اهل بیتی و ان اللطیف الخبیر قد اخبرنی انهما لن یتفرقا حتی یرد علی الحوض. فرمودن که اهل بیت من و قرآن از هم دیگر هیچ وقت جدایی نداره، خدا به من خبر داده تا روز قیامت که بر حوض کوثر بر من وارد بشن هیچ وقت از من جدایی نداره. تمام مواقف اهل بیت من علیهم الصلاة و موقف قرآن کریم. وقتی که اهل بیت علیهم الصلاة و السلام مخالف خلافت ابی بکر هستند و به حیث که ابو بکر و اونا احساس خطر میکنن که تهدید به احراق بکنن، خب خلافت اینا خلاف قرآن کریمه، چون اهل بیت علیهم السلام مواقف اونها از قرآن کریم جدایی ندارد. و بعد اینا ادعای اجماع میکنن به خلافت ابی بکر. کدام اجماع؟ وقتی که این عده مخالف بودند پس اجماعی وجود ندارد. وقتی که به تهدید به احراق از زبیر بیعت گرفتند، این اجماع بزور در کدام شریعت، نزد کدام ملت، نزد کدام طائفه، در کدام فرهنگ، در کدام قانون ارزش شرعی یا ارزش قانونی دارد؟ میگوید شورا الخلافت بالشورا، کدام تشاور؟ تو شورا همین است
که تهدید به احراق کدام بیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. و حالا اینها همه سر جای خودش بینندگان عزیز، این زبان کثیف، این نجس که آمده به اون به دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم دست او را میبوسید، که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرموده هر کسی که با اینها بجنگد با من جنگیده، هر کسی که او را اذیت بکنه من رسالت محمد صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت کرده، هر کسی که حضرت زهرا سلام الله علیها را غضبناک بکنه من را غضبناک کرده. با او آمده میگه دختر پیغمبر هستی، دوست قبولت داریم، اما پروایش را اصلا نداریم، اگر اینا جمع بشن خانه را آتش میزنیم. دوستان عزیز بیننده، کسی که به دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این را بگوید که ذات اقدسی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم دست او را به تعظیم میبوسی این را بگوید، معلومه که او اعتقاد به رسالت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ندارد. تهدید کردن به آتش زدن بیت زهرای اطهر سلام الله علیها. گوش کنید خوب جماعت عمریه، خوب گوش بکنید، حدیث صحیح به شرط بخاری و مسلم. یک مرد بین من پیدا میشه که این استدلال را رد بکند. گوش بکنید علما، گوش کنید مولوی های لا مذهب، مولوی های کافر زندیق، خوب گوش بکنید. خدا شما را لعنت بکند، شما دشمنان اهل بیت و منکرین قرآن و سنت را، اسمتان را اهل سنت گذاشتید شما مولوی های لا مذهب. خوب گوش بکنید، وقتی که استدلال چیز خوب گوش بکنید. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در احادیث صحیحه فرموده که انا حرب لمن حاربکم، هر کسی که با شما بجنگد با من جنگیده. این که کسی بیاید تهدید بکند من خانه شما را آتش میزنم و بعد ثابت میکنم که هیزم آوردن، آتش آوردن و حمله هم کردن، آتش هم زدن، اونش هم میاد. همین که آورده تهدید کرده، خود این اعلان جنگه، خود این اعلان جنگه، خود این اعلان جنگه. و وقتی که کسی اعلان جنگ بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بکند، کدام مسلمان هست که در مسلمانی او شک در کافری او شک بکند؟ و کفر او واضح و روشنه. اون بیتی که کسی که اگر قائل به قرآن کریم باشد، بینندگان محترم، آیه در شأن حضرت زهرا سلام الله علیها و اهل بیت نازل شده به نص کتاب صحیح مسلم و روایات متواتره. اون خانه‌ای که در شأن آنها آیه تطهیر نازل شده، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هر روز قبل از نماز فجر بر در او خانه می‌ایستاد و آیه تطهیر را تلاوت می‌کرد. کسی که بیاد بگه من این خانه را آتش میزنم، او منکر قرآن کریم و کافر به قرآن کریمه. این خیلی واضح و روشنه، این کدام شکی ندارد. حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها غضب ایشان غضب پروردگار عالم، غضب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، اذیت ایشان اذیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. شما برید هر خانمی را تهدید بکنید من خانه شما را آتش میزنم، او غضبناک هم میشود، اذیت و آزار هم میشود. پس قول عمر دلیل بر اینه که خدا بر او غضبناکه، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر او غضبناکه و او رسول خدا صلی الله علیه و سلم را اذیت کرده. و کسی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را اذیت بکند، بر اون لعنت خدا و لعنت تمام لعنت کنندگان هست. بینندگان محترم، ابن تیمیه چی گفت؟ ابن تیمیه در مجموع الفتاوای خود گفت هر کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بکند چیه؟ این مجموع الفتاوى ابن تیمیه الحرانی جزء رابع. در این کتاب دوستان عزیز همین الان براتان نشان دادم، صفحه 228. صفحه 228. بله، جزء رابع صفحه 298. عذر میخوام، صفحه 298. ابن تیمیه گفت مقدم از من پرسید فمن یبغض اهل البیت، درباره کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بکند چی میگویی؟ گفتم من ابغضهم فعليه لعنت الله والملائکه والناس اجمعین لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. کسی که با اهل بیت علیهم السلام دشمنی بورزد بر او بعد لعنت خدا و ملائکه و الناس اجمعین و تمام مردم و خدا از او هیچ عملی را قبول نمی کند. خب بینندگان عزیز من، کسی که بیاد تهدید بکند خانه شما رو که من آتش میزنم، این عمل دشمنی اگر نیست پس چی چیزیه؟ عمل دشمنی اگر، و روایت صحیحه به شرط بخاری و مسلم،
پس ثابت شد که این ملعون کافر نجس بر اوست لعنت خدا، لعنت پیغمبر و لعنت تمام لعنت کنندگان. این خیلی واضح و روشن دوستان عزیز من. خب روایت دیگر دوستان عزیز در این باب، روایت ابن جرير الطبري در کتاب تاریخ الطبري بسند صحیح، تاريخ الطبري المعروف بتاريخ الأمم والملوك، جزء ثالث، مؤسسة العالمين للمطبوعات، که در سال 1418 در مؤسسة العالمی چاپ شده. صحیح ترین و اصیل ترین کتاب تاریخ نزد جماعت عمریه کتاب تاریخ الطبري می باشد. ذکر اخبار الوارده باليوم الذي توفي فيه رسول الله صلى الله عليه وآله، حوادث روز وفات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. این صفحه 66 روز وفات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. در همین باب صفحه 68 حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا جرير عن مغيرة عن زياد بن كليب، جميعها ثقات. أتى عمر بن الخطاب منزل علي عليه السلام وفيها طلحة والزبير ورجال من المهاجرين. عمر بن الخطاب آمد در بمنزل علي عليه الصلاة والسلام و در منزل علي عليه السلام کی بود؟ طلحه، زبیر و مردانی از مهاجرین. فقط 2 نفر 3 نفر نبودن. طلحه و زبیر نزد جماعت عمری از عشره مبشره هست. به جماعت شیعه اگر به صحابه بد بگن کافر، میگن چرا؟ به صحابه بد گفته. بس اصحابی که نجوم به ای مقتدیتم اهتدیتم. امیر المؤمنین علیه السلام طلحه و زبیر و مردانی از مهاجرین اونجا بودند. عمر چی گفت؟ فقال والله لو حرقن عليكم او لتخرجن الى البيع، به خدا قسم من خانه را آتش میزنم، یا بیایید که ما با بیعت بکنید. فخرج عليه الزبير مسلطا بالسيف، پس زبیر خارج شد در حالی که شمشیرش را کشیده بود. فعثر، پس افتاد. فسقط السيف من يده فوثبوا عليه فاخذوه، شمشیر از دستش افتاد، بر او خودشان را انداختن و او را گرفتند. خب بینندگان عزیز من، در اینجا هم صریحه که عمر بن الخطاب تهدید به احراق بالنار میکند. خب بینندگان کدام تشاور، کدام شورا، کدام اجماع و بینندگان عزیز، آیا اگر خلافت ابوبکر واقعا شرعی بود امکان داشت این همه مهاجر و انصار و طلحه و زبیر و امیر المؤمنین علیه السلام و حضرت زهرا سلام الله علیها اینها خانهشان مرکز مخالفت با خلافت ابوبکر باشد، به حیثی که اینها احتیاج داشته باشند که بیان تهدید به احراق بکنن؟ خودش بهترین دلیله که غصب خلافت صورت پذیرفته. خلافت غیر شرعیه و تهدید به تحریق، دشمنی صریح با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خطبت غدیر خود و در خطبت الوداع خود، همانطوری که به سند صحیح بارها برای شما نشان دادم، فرمودن انی تارک فیکم من ان اخذتم به لم تضلوا بعدی ابدا، کتاب الله و عترت اهل بیتی. من در میان شما 2 چیز گرانبها میگذارم که اگر از اونها طاعت بکنید، فرمان برداری بکنید، هیچ وقت گمراه نمیشید. قرآن و اهل بیت من، قرآن و اهل بیت من. بینندگان عزیز، وقتی این چنین فرموده، به جای اینکه اتباع از اهل بیت علیهم السلام بکنن، میان ما این اهل بیت رو آتش میزنیم اگر حکومت ما را قبول نکنن. خب خیلی واضح و روشنه که این ملعون نه پیغمبر را قبول داره نه قرآن را قبول داره و حکومتش کاملا غیر شرعیه. حکومتی که بر اتباع اهل بیت علیهم السلام، بر اتباع اهل بیت و پیروی اهل بیت علیهم السلام مبنایش نباشد، بلکه بر تهدید اهل بیت علیهم السلام مبنایش باشد، او خلاف قرآن کریمه، کفر به حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. خیلی واضح و روشن بینندگان عزیز. خب در اینجا شما در این 2 روایت تهدید صریح را دیدید. یک بار به حضرت زهرا سلام الله علیها تهدید کرد، بار دیگر که این مردان آمده بودن، اونجا موجود بودن، تهدید کرد. و میدانید که خانه امیر المؤمنین علیه السلام چسبیده به مسجد بود و در خانه از داخل مسجد باز میشد. خب اینا که بار بار بیایند و تهدید بکنن، این یک چیز خیلی طبیعی و آسانی هست و اتفاق اگر مکرر اتفاق افتاده در اون کدام مانعی نیست. روایت دیگر دوستان عزیز بیننده، کتاب انساب الاشراف، کتاب جمل من انساب الاشراف، صنفه امام جماعت العمریه احمد بن یحیی بن جابر البلاغری، الجزء الثاني، طبع دار الفکر، که در بیروت لبنان در دار الفکر این کتاب چاپ شده. در این کتاب بینندگان محترم ما در صفحه 268 امر السقیفه،
در سقیفه چه گذشت؟ روایتی که از علی بن الحسین المدینی روایت میکند و این روایت جمیع رجالش ثقات، جمیع رجاله ثقات، جمیع رجاله ثقات. از مسلمه ابن محارب السليماني التيمي که از رجال بخاری و مسلم، و عن ابن عون ام از رجال بخاری و مسلم روایت میکند ان ابا بکر ارسل الى علی یرید بیعه. ابو بکر کسی را دنبال امیر المؤمنین علیه السلام فرستاد، بیعت میخواست که بیا با من بیعت بکن. فلم یبایع، پس امیر المؤمنین اصلا بیعت نکرد. خیلی واضح و روشن بینندگان عزیز، خیلی واضح و روشنه که امیر المؤمنین علیه السلام بیعت نکرد. همین که امیر المؤمنین اصلا بیعت نکرد دلیل اینه که خلافت ابوبکر باطله. چرا؟ چون امیر المؤمنین اصلا معصومه. آیت التطهیر انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البيت و يطهركم تطهيرا. من كنت مولاه فهذا علي مولاه، أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي وأنت خليفتي في كل مؤمن من بعدي. علي عليه السلام ولي كل مؤمن من بعدي. أمير المؤمنين عليه السلام من أطاع عليا فقد أطاعني، ومن عصاه فقد عصاني. من فارق عليا عليه السلام فقد فارقني، ومن فارقني فقد فارق الله تبارك وتعالى. این روایت که خانم تک تکش صحیح، تک تکش از کتب عمری است و تک تکش صحیح. امیر المؤمنین از طاعتش طاعت پروردگار عالم، معصیت پروردگار عالم، مفارقت و دوری از امیر المؤمنین علیه السلام دوری از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، و مفارقت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مفارقت از پروردگار عالم. علی مع القرآن والقرآن مع علی علیهم الصلاة والسلام ولن يتفرقا حتى يرد علی الحوض. پس همین که بیعت نکرد خلافت این ملعون نجس، خلافت این کافر زندیق، خلافت این خوک خنزیر باطله. فلم يبايع فجاء عمر ومعه قبس. من چرا میگم خوک خنزیر؟ چرا میگویم؟ خب دلیلش اینه، کتب عمریه سند صحیح دلیلش اینه کسی که به خانه رسول خدا صلی الله علیه قبس بیارد، آتش بیارد، ایزم بیارد، و کافر نیست، خنزیر نیست، پس چی چیزی؟ شما به من بگویید. اگر بگی کتاب شیعه است، روایت رجالش صحیح نیست، خب بگو، بیا حرف بزن. اگر میگی این کتاب شیعه نیست، کتاب شیعه هست، انصاب الاشراف. اگر میگین کتاب ما شیعیانه، خب حجت بر شما تمام نیست. کتاب شما، رجالش رجال صحیح. عمر بن الخطاب آتش آورده بر در خانه حضرت زهرا سلام الله علیها، شکی در کفر او میماند، شکی در بطلان خلافت عمر و ابوبکر میماند. دینتان کجاست جماعت عمریه؟ فجاء عمر، ابوبکر کسی را فرستاد دنبال امیر المؤمنین علیه السلام، پس بیعت نکرد. بیعت میخواست، بیعت نکرد. فجاء عمر و معه قبس. این من درست کردم؟ این یحیی بن جابر بلازری هست که موثق‌ترین مؤرخ جماعت عمریه بعد از طبری هست، و کتاب انساب الاشراف او مرجع تمام مؤرخین هست که بدون مراجعه اون کسی نمیتونه تاریخ را تحقیق بکنه. سند روایت هم ذکر کرده صحیح. و معه قبس. عمر بن خطاب با خودش ملعون آتش آورد، با خودش آتش آورده. فتلقته فاطمه علی الباب. حضرت زهرا سلام الله علیها دم در آمد، خب چند بار تهدید کرده، حالا چه خبره؟ یا ابن الخطاب اتراک محرقا علی بابی. حضرت زهرا سلام الله علیها پرسیدن یا ابن الخطاب، پسر خطاب، اتراک آیا خودت را میبینی؟ اتراک آیا این قصد را داری؟ خودت را میبینی؟ خودت این قصد را داری؟ این همت را کردی؟ این نیت را داری؟ محرقا علی بابی، من پشت درت ایستاده‌ام. 6 ماهه دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله 6 ماهه حامله بود. تراک محرقا علی، من پشت درم ایستاده‌ام. محرقا علی، بر من آتش میزنی، دروازه خانه مرا. محرقا علی بابی، آیا تو تحریق میکنی، آتش میزنی بر من دروازه خانه ما را؟ عمر چی گفت؟ نه ما این کار را نمیکنیم، احترام شما را داریم، شما اهل بیت هستید، محبت شما واجب، احترام شما واجب، رسول خدا صلی الله علیه و سلم دست شما را میبوسید.
شما از تمام مردم شبیه تر به رسول خدا صلی الله علیه و سلم، شما سیده نساء اهل جنه، در شأن شما آیه تطهیر نازل شده، شما سوره کوثر هست، در شأن شما آیه سوره هل اتی نازل شده، انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، در شأن شما این نازل شده، شما اطاعت شما واجبه، نه من این کار را ابدا نمیکنم. این رو گفت عمر چی گفت؟ یا ابن الخطاب اتراکع محرقا علی بابی؟ قال نعم. ملعون گفت که بله، آمدم که آتیش بزنم. و ذلك اقوى فيما جاء به ابو. من آمدم خانه را آتیش بزنم، دوستان عزیز. پس تا اینجا چی ثابت شد؟ اول مکرر تهدید کردن، امیرالمؤمنین اصلا بیعت نکرد، بعد چیکار کردن؟ آتیش آوردن. قضیه آتیش آوردن در کتاب‌های دیگر جماعت عمری هم آمده دوستان عزیز. مسعودی صاحب کتاب مروج الذهب که بعضی فکر میکنن او شیعه هست، در حالی که او بینندگان محترم از علمای شافعیه هست. مسعودی علی ابن بله خدمت شما عرض بکنم که علی ابن الحسین مسعودی از علمای شافعی و معتزلی هست. و من خدمت شما به عرض برسانم که قبلا من حالا برای شما نشان ندارم، اما لازمه این نشان بدم، این زندگی نامه مسعودی را برای شما نشان بدم تا کسی فکر نکند که او شیعه هست. بله. کسی فکر نکنه او شیعه هست. دوستان عزیز بیننده این کتاب طبقات الشافعیه للسبکی، طبقات الشافعیه للسبکی الجزء الثالث. دوستان عزیز در این کتاب صفحه 456 علي بن الحسين بن علي المسعودي صاحب التواريخ، صاحب كتاب مروج الذهب في أخبار الدنيا، وكتاب ذخائر العلوم، وكتاب الاستذكار، وفلان وفلان وفلان، وكان أخباريا مفتيا علامة صاحب ملح وغرائب. بله. وقيل إنه كان معتزلي العقيدة. إن صريحة كيشان از علماء الشافعية وده مسعودي صاحب كتاب مروج الذهب. دوستان عزیز بیننده این کتاب مروج الذهب ملاحظه بفرمایید. الجزء السادس من تاريخ الكامل للعلامة ابن الجزري، ابن الأثير الجزري. متن کتاب تاریخ کامل ابن الاثیر الجزری هست. در هامشش و به هامشی تاریخ مروج الذهب و معادن الجواهر لامام الفرقة العمرية ابي الحسن علي بن الحسين المسعودي. در حاشیه این کتاب مشتمل بر دو کتاب است. در متن الکامل فی التاریخ، در حاشیه کتاب مروج الذهب مسعودی چاپ شده. ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز بیننده، در این کتاب خدمت شما به عرض برسانم که در صفحه 159 این صفحه 159 ما حاشیه‌اش کار داریم، متن کار نداریم، چون متن کتاب الکامل هست. اینجا آورده وحدث النوفلي في كتابه في الأخبار عن ابن عائشة عن أبيه عن حماد بن سلمة. ایشان ناقل میکنن از کتاب نوفلی در کتاب الاخبار خود که ایشان روایت کرده از ابن عائشة و هو عبید الله بن محمد بن حفص المعروف بن عائشة، از رجال ابن داود و ترمذی و نسائی، و هو روایت میکند از پدر خودش. پدر او دوستان عزیز بیننده محمد بن حفص بن عمر بن موسى القرشي التيمي، از
او هم از رجال جماعت عمریه و بکریه هست و در سیر اعلام النبلا او را ترجمهش ذکر کرده و او روایت کرده از حماد بن سلمه. حماد بن سلمه از رجال بخاری و مسلم هست. کان عروه بن زبیر یعذر اخاه، او روایت میکنه از عروه بن زبیر. عروه ابن زبیر بینندگان عزیز من نوه ابو بکر. عروه ابن زبیر ابن العوام، پدرش زبیر ابن عوامه، مادرش اسما بنت ابی بکر، اسما دختر ابی بکر و برادر بزرگش عبدالله ابن زبیر. عبدالله ابن زبیر بینندگان عزیز من در مکه خودش را خلیفه اعلان کرد و از مردم بیعت خواست. محمد حنفیه در مکه سکینت گزیده بود به خاطر واقعه حره و جنگ حره. محمد ابن حنفیه که در زمان یزید ابن معاویه در سال 64 و 65 اینا اتفاق افتاد، از مدینه منوره فرار کرده بود با اهل خانهش، با بعضی از بنی هاشم در مکه بود. ابن عباس هم در مکه آمده بود، اونجا بودن همه اینها، مدینه را ول کرده بودن. و بعد از وفات یزید، بلکه به درک واصل شدن یزید ابن معاویه، این ملعون عبدالله ابن زبیر اعلان خلافت کرد و مردم را به خود دعوت کرد. از ابن عباس و محمد حنفیه که اینها مثلا ریش سفیدان بنی هاشم بودن طلب بیعت کرد، با او بیعت نکردند. این مردک عبدالله ابن زبیر اونا را تهدید کرد و دور خانه اونها هیزم زیاد آورد. هیزم زیاد آورد و گفت شما را آتیش میزنم که اگر بیعت نکنید. این کتاب الطبقات الکبرى لابن سعد المجلد الخامس طبع دار صادر بیروت که در سال 1418 در دار صادر بیروت چاپ شده. دوستان عزیز بیننده، در اینجا در اون وقایع نقل کرده. بله که ما عطیه گفت ما رفتیم پیش ابن عباس در مکه و ابن حنفی و اصحابهما فی دور قد جمع لهم الحطب فاحیط بهم حتى بلغ رؤوس الجدر لو ان نارا تقع ما فيه ما رؤى منهم احد حتى تقوم الساعه. این صفحه 102. فاخرناه عن الابواب. عطیه گفت که ما رفتیم مکه و این ابن عباس رو محمد حنفیه را از دست ابن زبیر نجات دادیم. اینقدر هیزم آورده بود دور خانه ابن زبیر و دور خانه محمد حنفیه که اگر اونجا آتش روشن میشد دیگر اینا زنده نمیماندن، هیچ کسی از اینا زنده نمیماندن. این چوبا را ما زود کنار زدیم که اینجا آتش نزنن، اینا را بیرون آوردیم از خانه و ابن عباس از اونجا رفت به طائف و در طائف از دنیا رفت. بینندگان محترم، عروه ابن زبیر برادرش عبدالله ابن زبیر خودش را خلیفه درست کرده بود و به خاطر این خلافت کشته هم شد و از جمله کارهایی که کرده بود کارهای خیلی بد. خانه بنی هاشم را در مکه اینجوری در سال 65 و 66 67 قمری در اون زمان این تهدید به آتش کرده بود. حالا برگردیم به کتاب مروج الذهب. به سند صحیح روایت میکند مسعودی در مروج الذهب از عروه که از رجال بخاری و مسلمه، عروه ابن زبیر، و عروه ابن زبیر از شاگردان عایشه بنت ابی بکر است و از او خیلی روایت نقل میکنه. میگه عروه که از فقهای سبعه مدینه هست، عروه میگفت که برادر من عبدالله اگر در مکه خانه ابن عباس و محمد حنفیه را تهدید به آتش کرده بود و هیزم آورده بود، خب شما زیاد ملامتش نکنید. ببینید چی میگوید. کان عروه ابن الزبیر یعذر اخاه. عروه ابن زبیر برای برادرش ابن زبیر عبدالله ابن زبیر عذر می آورد. برای کدام کارش؟ اجرا ذکر بنی هاشم و حصره ایاهم فی الشعب و جمعه الحطب لتحریقهم. اون زمانی که سخن از کار بدی عبدالله ابن زبیر میشد که بنی هاشم را در شعب جمع کرد، دور اونها آتش آورد که من شما را آتش میزنم بیاید با من بیعت بکنید. وقتی این امور مطرح میشد برای برادرش عذر می آورد عروه. چی میگفت؟ و یقول انما اراد بذلك ارهابهم. میگوید که بله او مقصدش این بود که اینها را بترساند. ابن زبیر، عبدالله ابن زبیر برادر من، مقصدش این بود که ابن عباس و محمد حنفیه و دار و دسته اونها را بترساند. لیدخلوا فی طاعته، تا در طاعت او داخل بشود. کما ارهب. بعد صفحه بعدی دوستان است کما ارهب. صفحه بعدی ما در حاشیه بریم، صفحه 160. بنو هاشم و جمع لهم الحطب لاحراقهم اذ هم ابوا البيعه فيما سلف.
همونطوری که در گذشته هم بنی هاشم ترسانیده شدن و برای اونها آتش هیزم جمع آوری شد دور خانه اونها که اونها را آتش بدنن فی ما سلف در آتش، بله اذ هم ابوا عن البیعه، اون انگامی که اونها از بیعت ابا ورزیدند. شما این عبارات عروه را دیدید، عروه ابن زبیر را دیدید که در کتاب هامش کتاب الکامل در مروج الذهب آمده. دوستان عزیز، نسخه مروج الذهب که پیش ابن ابی الحدید معتزلی بودند این کلمات را به نحو دیگر دارد. این کتاب شرح نهج البلاغه نوشته ابن ابی الحدید معتزلی مجلد عاشر که محتوی از بر جزء 19 و 20 چاپ سال 1428 در امیره بیروت. در این کتاب بینندگان عزیز صفحه 329 329 قال المسعودي وكان عروة بن زبير يعذر أخاه عبد الله في حصر بني هاشم في الشعب وجمع الحطب ليحرقهم. عروة ابن زبیر برای برادرش عبدالله ابن زبیر اون انگامی که بنی هاشم را در شعب محاصره کرده بود و از برای اونها آتش جمع کرده بود که اونها را بسوزد عذر می آورد و می گفت انما اراد بذلك ان لا تنتشر الكلمه. عبدالله میخواست که بله اونجا نفاق نیفتد، کلمه یعنی وحدت مردم به هم نخورد، ولا یختلف المسلمون و مسلمان ها متفرق نشوند و ان يدخلوا في الطاعه و بنی هاشم محمد حنفیه و عبدالله ابن عباس با او بیعت بکنن و با او در طاعت او وارد بشن فتكون الكلمه واحده تا همه مردم در یک حزب و تحت یک حاکم باشند. كما فعل عمر بن الخطاب ببني هاشم لما تأخروا عن بيعة أبي بكر فإنه أحضر الحطب ليحرق عليهم الدار. همانطوری که عمر بن الخطاب به بنی هاشم این کار را کرد اون زمانی که از بیعت ابی بکر تأخیر ورزیدند، پس عمر هیزم را جمع کرد که خانه را بر بنی هاشم آتش بزند. پس بینندگان عزیز تا حالا چند چیز ثابت شد از خود کتب عمریه به اسانید صحیحه که اولا مکرر تهدید کردن، بعد از آن عمر آتش آورد و این روایت صحیحه که نه تنها آتش آورده بود عمر بلکه عمر به امرای آتش هیزم فراوان هم آورده بود که بنی هاشم را آتش بزنن. آیا حمله هم صورت پذیرفت یا حمله صورت نپذیرفت؟ دوستان عزیز بیننده، اینها اکتفای به تهدید کردن یا حمله هم اتفاق افتاد؟ دوستان عزیز بیننده، این کتاب تاریخ الطبری المعروف بتاریخ الامم والملوک جزء ثالث طبع مؤسسه العالمی للمطبوعات که در سال 1418 در مؤسسه عالمی در مطبوعات این کتاب چاپ شده، در مؤسسه عالمی للمطبوعات این کتاب چاپ شده. در اینجا دوستان عزیز صفحه 254 ذکر استخلاف عمر بن الخطاب، صفحه 252 این که ابو بکر عمر را خلیفه ساخت برای بعد از خودش و عقد ابو بکر فی مربطه التي توفی فيها لعمر بن الخطاب. ابو بکر عمر را برای بعد از خودش خلیفه ساخت. روایت صحیح السند روایت میکند به این سند یونس بن عبد العلا حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير حدثنا الليث بن سعد قال علوان بن داود البجلي عن صالح بن كيسان عن عمر بن عبد الرحمن بن عوف عن ابيه. از عبد الرحمن بن عوف روایت میکند که من بر عمر و بر ابی بکر وارد شدم در اون هنگامی که مریض بود و در اون مریضی به جهنم واصل شد. در جمله اموری که با او صحبت میکند در صفحه بعد ابو بکر گفت من بر سه چیز از امور دنیا، بله من بر دنیا تأسف ندارم مگر بر سه چیز. سه چیزی را من دوست دارم که انجام داده بودم، سه چیزی را من تأسف دارم که انجام دادم ای کاش انجام نمیدادم و سه چیزی را من تمنا دارم که من بله انجام ندادم تمنا دارم که انجام داده بودم و سه چیز ای کاش از رسول خدا صلی الله علیه و سلم پرسیده بودم. فاما الثلاث اللاتي وددت انی ترکتهن، سه چیزی را که من نادمم من پشیمانم ای کاش من انجام نداده بودم. به سند صحیح ابو بکر هنگام مردن میگوید فوددت انی، اولین چیزی که میگوید فوددت انی لم اکشف بیت فاطمه عن شیء وان كانوا قد غلقوا علی الحرب وان كانوا قد غلقوه علی الحرب. اون چیز اولی که من تمنا دارم که من آن را انجام نداده بودم
من انجام نداده بودم اون چیست؟ اون این است. ابوبکر میگوید ای کاش من این شی را انجام نداده بودم، انجام دادم پشیمان هستم. ای کاش من لم اکشف عن بیت فاطمه عن شی و این اغلقوه علی الحرب. خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را گرچه برای از باب مخالفت بروی من بسته بودند، از باب حرب و محاربه و جنگ با من بسته بودند، ای کاش من اون خانه را باز نمی کردم، من اون خانه را کشف نمی کردم. کشف در دوستان عزیز بیننده که پرده را کنار زدن باز کردن هست، به معنای باز کردن. من ای کاش خانه حضرت زهرا سلام الله علیها را باز نمی کردم، اگرچه اون خانه را بروی من از روی حرب بسته بودن. فاما الثلاث اللاتي وددت اني تركتهن فوددت اني لم اكشف بيت فاطمه عن شيء وان كانوا قد غلقوه على الحرب یا علی الحرب. اون خانه را از روی محاربه و جنگ و مخالفت بر من بسته بودن، ای کاش من اون خانه را باز نمی کردم. بینندگان عزیز، این صریحه که این جماعت ملاعنه حمله کرده بودن به بیت حضرت زهرا سلام الله علیها، به بیت حضرت زهرا سلام الله علیها حمله کرده بودن و به بیت حضرت زهرا سلام الله علیها تهاجم صورت پذیرفته. پس تا و الا من ای کاش من انجام نداده بودم، من باز نکرده بودم، اگرچه اونا این درب را به سوی من بر روی من از روی محاربه و جنگ بسته بودن. این معنایش چیست دوستان عزیز؟ معنایش خیلی واضح و روشنه. این خانه را اینها هجوم آوردن و اون بله آتش را آوردن، هیزم را آوردن، همه اون جریانات همه اونها اتفاق افتاده و این از خود کتاب های عمریه. دیگر حالا دوستان عزیز بیننده این کلام من در حدیله و حجج زیاده، اما سخنرانی من طولانی شد. از این بیشتر در اینجا فرصت و گنجایش نیست که من بیشتر از این مسئله را باز بکنم برای شما و این مسئله را بیشتر من توضیح بدهم. علی کل حال دوستان عزیز، همونطوری که عرض کردم شهادت حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها ارواحنا له الفدا، همونطوری که اسم بی دو عالم زهرا یعنی نور درخشان هدایت پروردگار عالم، نور عظمت و نور کبریای پروردگار عالم، معنایش این هست بینندگان محترم به مناسبت همان اسم حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها، حیات بی دو عالم سلام الله علیها و کلام بی دو عالم سلام الله علیها و جهاد و مبارزه بی دو عالم سلام الله علیها و مظلومیت و شهادت بی دو عالم سلام الله علیها و هجومی که بر ایشان صورت پذیرفت، همه اینها ما همونطوری که قرآن خدا و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دین خدا را روشن می‌کند، همونطوری که امیر المؤمنین علیه السلام چراغ هدایت است و دین خدا را روشن می‌کند، حضرت زهرا اطهر سلام الله علیها جاده حق، جاده مستقیم، راه مرزی پروردگار عالم را خوب واضح و روشن می‌سازد و تمیز بین حق و باطل در پرتو نور حضرت زهرا سلام الله علیها و شهادت مظلومان ایشان و تشییع جنازه غریبان ایشان و دفن شبانه ایشان به خوبی واضح و روشن می شود. سلام الله علی الصدیقه الطاهره ام ابیها و ارواحنا له الفدا. جان عالم بر مظلومه عالم حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها و پروردگار عالم ما را فدای نام بی دو عالم بگرداند و پروردگار عالم ما توفیق عزاداری و توفیق گریه بر ایشان عنایت بکنند. حالا من تلفن های شما رو جواب میدم، به خصوص دوستان عزیزی که میخوان نوحه بخوانند و گریه بکنند و عزاداری بکنند، اونها